دوستان عزیز سلام. به اولین قسمت از برنامه فصل کارآگاهی خوش اومدین. من سیاوش شکریان هستم و از اینکه در قالب این برنامه میزبان توجه شما خیلی خوشحالم. قبل از اینکه به موضوع قسمت اول بپردازم میخوام از همه دوستانی که لطف کردن برام سوالاتشون رو فرستادن خیلی تشکر کنم. ممنونم. ادامه بدین، سوالاتتون رو همچنان برای ما بفرستین. سوالاتی که برای قسمت اول فرستاده شده بود خب هم تنوعش هم گستردگیش خیلی زیاد بود. در نتیجه من نتونستم یه موضوع واحد رو از توش انتخاب بکنم که با اون عمقی که مد نظر خودمه بتونم بهش بپردازم که واقعا براتون مفید بشه. در نتیجه ازتون خواهش میکنم که ادامه بدین، سوالات رو برای ما بفرستین تا ما سوالات دسته‌بندی کنیم، بعد این دسته‌بندی‌ها رو با شما در میون بذاریم تا بتونیم موضوعات برنامه‌های بعدی رو بر اساس سوالات شما انتخاب بکنیم و با عمق مد نظر بهش بپردازیم. برای قسمت اول من تصمیم گرفتم که با توجه به تجربه خودم در سالها کاری که دارم میکنم و به دوستانی که کمک کردم یه سری نکاتی که به نظر من خیلی مهمه هر کسی که داره به مهاجرت فکر میکنه رو بدونه باهاتون در میون بذارم. اولین و مهمترین نکته‌ای که میخوام با شما در میون بذارم اینه که به مهاجرت به عنوان یه هدف هیچ وقت نگاه نکنید. مهاجرت در بهترین حالت ممکنش یه وسیله است. وقتی ما یه چیزی رو به عنوان وسیله نگاه میکنیم از خودمون میپرسیم خب این وسیله به چه دردم میخوره؟ برای چی دارم ازش استفاده میکنم؟ توی کیس مهاجرت چرا میخوام برم؟ چون اگه مهاجرت هدف ببینین که البته خب ساده است مهاجرت رو هدف دیدن، مخصوصا با توجه به تمام شرایطی که تو کشورمون الان داره اتفاق میفته. ما که هزاران کیلومتر اونورتریم داریم اخبارش رو نگاه میکنیم، خیلی تحت تاثیر قرار میگیریم و واقعا اصلا واقعا ناراحت میشیم، حالا چه برسه به شمایی که دارین اونجا زندگی میکنین. در نتیجه این طبیعیه که در شرایط سخت شما بیشتر به این فکر کنین که چطوری میتونم از این شرایط سخت خودم رو جدا بکنم تا اینکه به این فکر بکنین من چه جور زندگی میخوام که میخوام به سمت اون زندگی حرکت بکنم. در نتیجه خیلی مهمه که اگه بخواد مهاجرت موفقیت آمیز باشه و مهاجرت شیرین بشه، از همونجا در همون کامفورت زون یا در همون حاشیه امنی که فعلا نشستین شاید به نظر امن نیاد، ولی در مقایسه با روند مهاجرت فعلا امن‌تره. در اون امنیت بشینین و با خیال راحت به این فکر کنین که من کیم، چی میخوام و اون چیزایی رو که میخوام کجا میتونم پیدا کنم. چون خیلی پیش ما میگن آقا کاری نداریم، فقط ما رو ببر، هر جوری شده ما بریم. حاضرن تمام زندگی دار و ندار رو فدا بکنن و بفروشن و تمام پل‌ها رو خراب بکنن که فقط برسن. فارغ از این که رسیدن که هدف نیست. شما تازه وقتی میرسی اینجا زندگی شروع میشه، تازه باید به این فکر کنی که من وقتی رسیدم میخوام چیکار بکنم. در نتیجه ازتون خواهش میکنم که خیلی جدی بیشتر از این که به چطوری مهاجرت کنم به این که چرا میخوام مهاجرت کنم فکر کنین. و اگه خودتون هستین که خب خودتون، اگر خانواده مثلا همسر و بچه هاست، به عنوان یک خانواده، به عنوان یک یونیت خانواده با هم به این تصمیم فکر کنین. خیلی از موکلا به ما میگن آقا ما داریم برای بچه‌ها مهاجرت، من هر کاری میکنم برای بچه‌ها میکنم. خیلی خوبه این عشق و علاقه، ولی واقعا سعی کنیم دوستی خاله خرسه نباشه. چون خیلی کیسا بوده که از مدیریت عامل میاد میره توی پمپ بنزین شروع میکنه کارهای خیلی سطح پایین انجام میده، بعد 10-15 سال بچه 19 و 75 ساعت میگیره یه دعوایی رو میندازه که با همه زندگی رو گذاشتم برای شما اومدم اینجا و زندگی رو واقعا هم به خودش هم به بچه‌ها هم به خانواده خیلی تلخ میکنه. در نتیجه خیلی مهمه که اون تصمیم چرا میخوام مهاجرت بکنم به عنوان یه واحد خانواده و جمعی گرفته بشه که همه بتونن تو این کشتی به قول معروف آن بورد باشن و بتونن به یک سمت حرکت کنن، نه اینکه اینترستا خلاف جهت هم کار بکنه. نکته دومی که خیلی مهمه اینه که خودتون رو هیچ وقت دست کم نگیرین. این خیلی چیز طبیعیه. وقتی من دارم فکر میکنم که از یک کشور جهان سومی میخوام به یک کشور جهان اولی مهاجرت بکنم، همیشه فکر میکنم که اونجا چه خبره و من چقدر کمی و کاستی دارم. این کاملا طبیعیه، ولی معنیش این نیست که لزوما درسته. اگه من تو کشور خودم دندون پزشکم، معنیش این نیست که من باید برم کانادا حتما برم توی کافی شاپ کار کنم. نه، معنیش اینه که من باید برم یه سری امتحان سخت خودم رو آماده بکنم که بتونم هم ارزی‌ها رو انجام بدم و بازم اون حرفه و اون تخصصی که سالها برای زحمت کشیدم و برم به صورت بهتر اونجا انجام بدم. در نتیجه خود کمبینی رو بذارین کنار، و وقتی خود کمبینی رو میذاری کنار معنیش این نیست که یهو به خودتونم خیلی قرار بشین که هر کاری که اینجا میکردم خیلی کانادا میتونم بهتر بکنم. یه بالانس اینجا باید برقرار بکنین، نه اینکه خودتون رو کمتر از اون چیزی که فکر میکنین ببینین و نه اینکه خودتون رو بالاتر از اون چیزی که هستین که انتظاراتتون نتونه درست مدیریت بشه. و چیزی که خیلی مهمه اینه که هیچکی تنهایی خودش هیچی نمیشه. پس در نتیجه اولویت رو بدین به آدم‌هایی که میشناسین و به نتورک‌هایی که میتونین بسازین. چرا؟ چون این آدم‌ها و نتورک‌ها هستن که به شما کمک میکنن زندگیتون رو هم بهتر هم زودتر بسازین.
این که دیگه اصل عیانه که ما هیچ کدوممون خودمون تنهایی هیچ وقت هیچی نمیتونیم بشیم. پس در نتیجه خیلی خیلی مهمه که در نگاه کردن به مهاجرت و در برنامه ریزی برای مهاجرت اولویتتون رو بدین به آدم‌هایی که میشناسین. من نتورکم کجا قوی تره، کجا میتونم با این نتورک رابطه بهتری برقرار بکنم که در این رابطه بهتر برقرار کردن با اون نتورک بتونم از تجربه اونها بهتر استفاده کنم، بیشتر استفاده کنم. چون میگن تجربه مثل دکتریه که بعد از بیماری سراغ آدم میاد. اون آدمی باهوش‌تره که بره از تجربه دیگران استفاده کنه قبل از اینکه خودش مریض بشه. پس در نتیجه حتما نتورکتون رو در یکی از بالاترین اولویت‌ها قرار بدین و از این اولویت حتما بهترین بهره رو ببرید. نکته سوم اینه که زمان خیلی مهمه، ولی اصلا مهمترین چیز در مهاجرت نیست. خیلی‌ها میگن یه مسیر مهاجرتی به ما بگو که کمترینه. اما توی بازار مهاجرت هم الان میریم میبینین زمان و این که من شما رو 3 ماه میفرستم کانادا، این که شما 2 هفته پاسپورت کانادایی تو جیبتونه، اینا تبدیل شده به یک سری از چیزهای تبلیغاتی که میخواد روی احساس شما سوار بشه و بگه من شما رو دارم میبرم بهشت و دارم شما رو 1 ماه میبرم بهشت. زمان مهم هست ولی اصلا مهمترین چیز نیست. چون وقتی زمان رو شما برای خودتون مهم میکنین بازم میرین به این فکر میکنین که خیلی خوب مهاجرت شد هدف، من میخوام زودتر برسم، فارغ از این که کانادا جایی نمیره. همچنان اگر هم بخواد اتفاقی بیفته مهاجرت به کانادا ساده تر از اون چیزی خواهد شد که الان هست. ما الان تو کانادا نرخ تولدمون 1.5، نرمالش برای پایدار ماندن یک جامعه 2. در نتیجه ما جمعیتمون رو به کاهشه، به مهاجرت احتیاج داریم. مهاجرت هیچ جا نمیخواد بره. احتمالاً با توجه به کووید و به خاطر تمام بکلاگایی هم که اتفاق افتاده، اگر آسان‌تر نشه سخت‌تر هم در آینده نزدیک نخواهد شد. پس در نتیجه به خودتون دغدغه زمان ندین. بیشتر از این که فکر کنین زودتر میخوام برم، بیشتر به این فکر کنین که چطور درست برنامه ریزی بکنم که بتونم از این وسیله برای رسیدن به اون چیزایی که میخوام استفاده کنم. و آخرین نکته‌ای که میخوام با شما در میون بذارم اینه که زبان بسیار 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 مهمه. بازم یه چیزی که ما داریم میبینیم توی تبلیغاتی که میبینیم توی بیلبوردها، توی شعارهای تبلیغاتی مهاجرت، روش‌های مهاجرت به فلانجا و فلانجا بدون احتیاج به زبان. خب این که اصلا کار درستی نیست که شما فکر کنید من بدونی که زبان بلد باشم بخوام برم تو یک مملکت جدیدی و زندگی بسازم. شما چجوری میخوای اینتگریت کنی؟ بعضیا میگن تو محیط زبان یاد گرفتن آسان‌تره. بله تو محیط زبان یاد گرفتن آسان‌تره، ولی هزینه‌های خودش رو داره. شما الان نشستی تو حاشیه امنت، میتونی تمام وقتتو بذاری با خیال راحت زبان بخونی که از اون زبانه استفاده کنی، بتونی بهتر برای مهاجرتت برنامه‌ریزی کنی. یا اینکه همینا رو ول کنی بگی من تو زمان کمتری بدون زبان برم اونجا یاد بگیرم، ولی اینجا که میای باید پول بیشتری خرج کنی، استرس بیشتری بکشی و اون اعتماد به نفس لازم رو برای اینکه بیای در این جامعه، مخصوصا این جامعه مثل کانادا که این جامعه بسیار بازیه، ما اینجا واقعا دوست داریم که مهاجرا بیان به ما کمک کنن این کشور رو با هم بسازیم. یعنی این استقبال برای اینکه شما به جامعه بپیوندی همیشه در حداقل در کانادا وجود داره، ولی این بستگی به خود شما داره که چقدر میتونی از اون مهارت‌های تعاملی برخوردار باشی که این کار رو بکنی. پس در نتیجه خواهشاً بذارین کناریم که من دنبال یه کاری میگردم که زبان نخواد یا یه چیز دیگه هم که جدیداً مد شده، اشکال نداره برم نمره زبان رو بخرم. اینها شاید شما رو برسونه، ولی مطمئن باشین برای شما کیفیت زندگی به همراه نخواهد داشت. در نتیجه صمیمانه ازتون خواهش میکنم که اگر دارین به مهاجرت به یه کشور جهان اولی فکر میکنین، حتما در اولویت هاتون دونستن زبان اون کشور رو قرار بدین، چون با دونستن اون زبانه که میتونین نتورک بسازین و با ساختن نتورکی که میتونین زندگی بهتری که دنبالش هستین رو بسازین. من این 4 تا نکته رو که به نظرم میرسید برای قسمت اول همینجا نقطه‌اش رو میذارم. ازتون خواهش میکنم که همچنان با ما در تماس باشین، سوالاتتون رو برای ما بفرستین که ما بتونیم این سوالات رو دسته‌بندی کنیم، همونجوری که اول این برنامه گفتم، که در قسمت‌های بعدی بریم وارد مسائل جزئی‌تر و اپریشنال مهاجرت به کانادا بشیم. تا قسمت بعدی، خدا نگهدارتون.